درود گرم و جوشان ما را بپذیرید همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. اکنون آمدیم به گفتار 25 شاه اثر تاریخی بشریت، شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی. داستان پاسخ دادن شاه یمن جندل را. فرستاده شاه را پیش خواند، فراوان سخن را به خوبی براند. که من شهریار تو را کهترم، به هرچ او بفرمود فرمان برم. بگویش که گرچه تو هستی بلند، 3 فرزند تو بر تو هست ارجمند. پسر خود گرامی بود شاه را، به ویژه که زیبا بود گاه را. سخن هرچه گفتی پذیرم همه، ز فرزند اندازه گیرم همه. اگر پادشاه دیده خواهد ز من، وگر دشت گردان و تخت یمن. مرا خوارتر زان که فرزند خویش، نبینم به هنگام با ایست پیش. پسر شاه را این چنین استکام، نشاید زدن جز به فرمانش گام. به فرمان شاه این 3 فرزندی من، برون آنگهاید ز پیوندی من. کجا من ببینم 3 شاهی تو را، فروزنده تاج و گاهی تو را. بیایند شادان به نزدیک من، شود روشن این جان تاریک من. شود شادمان دل ز دیدارشان، ببینم روانهای بیدارشان. پس آنگه 3 روشن جهان بینی من، بدیشان سپارم به آیین من. چو بینم که شای دل پر از داد هست، به زینهارشان دست گیرم به دست. گر آید به دیدار ایشان نیاز، فرستم سبکشان بر شاه و باز. سراینده جندل چو پاسخ شنید، ببوسید و تختش چنان چون سزید. پر از آفرین لب ز ایوان اوی، سوی شهریار جهان کرد روی. بیامد چو نزدیک فریدون رسید، بگفت آن کجا گفت و پاسخ شنید. 3 فرزند را خواند شاه جهان، نهفته برون آورید از نهان. از آن رفتن جندل و رای خویش، سخنها همه پاک بنهاد پیش. چنین گفت کین شهریار یمن، سر انجمن سروی سایه فکن. ز ناسفته گوهر 3 دخترش بود، نبودش پسر دختر افسرش بود. سروش ار بیابد چو ایشان عروس، مگر پیش هر 3 دهد خاک بوس. ز بهر شما از پدر خواستم، سخنهای بایسته آراستم. کنون تان بباید بری او شدن، ز هر بیش و کم رای فرخ زدن. سراینده باشید و بسیار و هوش، به گفتار او برنهاده 2 گوش. به چربی سخنهاش پاسخ دهید، چو پرسد سخن رای فرخ نهید. از ایرا که پرورده پادشاه، نباید که باشد مگر پارسا. سخنگوی و روشندل و پاک دین، به کاری که پیش آیدش پیش بین. زبان راستی را بیاراسته، خیرت خواسته گنج ناخواسته. شما هرچه گویم ز من بشنوید، اگر کار بندید خرم بود. یکی ژرف بین است شاه یمن، که چون اون نباشد به هر انجمن. سخنگوی و روشندل و پاک تن، سزای ستودن به هر انجمن. همش گرچه بسیار و هم لشکر است، همش دانش و رای و هم افسر است. نباید که یابد شما را زبون، به کار آورد مرد دانا فسون.
بروزی نخستین یکی بزمگاه، بسازد شما را دهد پیشگاه. سه خورشید رخ را چو باغ بهار، بیارد پر از بوی و رنگ و نگار. نشاند بر آن تخت شاهنشهی، سه خورشید رخ را چو سروی سهی. و بالا و دیدار هر سه یکه، که از مه ندانند باز اندکه. از این هر سه کهتر بود پیش رو، مهین از پس و در میان ماهی نو. نشیند کهین نزد مهتر پسر، مهین باز نزد کهین تا جور. میانه نشیند هم اندر میان، بدان کت ز دانش نیاید زیان. بپرسد شما را کز این سه همال، کدامین شناسه مهتر بسا. میانه کدام است و کهتر کدام، بباید بدین گونه‌شان برد نام. بگوید که آن برترین کهتر است، مهین را نشستن نه اندر خور است. میانه خود اندر میان است راست، بیامد تو را کار و پیکار کاست. گران مایه و پاک هر سه پسر، همه دل نهاده به گفتی پدر. ز پیش فریدون برون آمدند، پر از دانش و پرفسون آمدند. و جز رای و دانش چی اندر خورد، پسر را که چنان پدر پرورد.